السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خواهر من نوشتن که اینا دچار وسوسه میشن، هر سال در ماه رمضان خصوصا وسوسهشون زیاد میشه و فکر میکنن که روزشون قبول نمیشه و از ترس احتلام میشن، فکر میکنن که بالاشون غسل واجب شده و از تراویح و قرآن کریم لذت نمیبرن. عزیزان گرانقدر، یکی از راهکارهای شیطان، یکی از سلاحهای مخرب شیطان وسوسه هست که در قلب انسان وسوسه ایجاد میکنه. قلب های مؤمنان که اونا با الله معلق هستند، با مساجد معلق هستند، با قرآن معلق هستند، اونها قلب هایشان مصادف با اعمالشان است. یعنی انسان اگر با جواری بدن خود، با چشم خود، با فکر خود، با قلب خود، با دستای خود، با پاهای خود، با هر عضو بدن خود گناه بکنه، پس آیسته آیسته شیطان در بدن از او ویزه خدا میگیره و میتونه با او ویزه داخل شود. اینا تمامش ویزه های شیطان است. ویزه های شیاطین چی است؟ که انمی درامه هایی که ما میبینیم، موسیقی هایی که ما میشنویم، لو لعبی که ما میکنیم، دو انجام میتیم، در محافل لو لعب و منکر که ما مینشینیم، در عروسی هایی که زن و مرد مختلط هستند و در اونجا ساز موسیقی اونقدر بلند است که حتی نمیتونه آدم صحبت بکنه و در اون محافل، اینجا تمامش اینها منکرات است که انسان با جواری بدن خود انجام میده. پس هر قدر که ما با منکرات مختلط باشیم، با مو اندازه ما زیاد مورد تهاجم فکری و وسوسه شیاطین قرار میگیریم و این خیلی خطرناک است. انسان باید در ماه مبارک رمضان تقوا حاصل بکنه و ترنینگ بکنه که تا 11 ماه دیگر از وسوسه ها بدور باشه. رسول الله صلی الله علیه و سلم برای ما چی داره در این مورد؟ حدیث زیبایی هست. صحابه آمدن گفتن یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، ما انقدر بعض اوقات افکار در فکرهای ما میگرده که اگر ما نمیخوایم برای تو بگوییم، ما این را خوش داریم که از آسمان به زمین بیفتیم، اما نمیخوایم که برات بگوییم، یعنی اینقدر بد است. رسول الله گفت برشان صلی الله علیه و سلم که شیطان است نزد شما میآید و میگه فلان چیزت کی خلق کرد، باز تو میگه این خو الله خلق کرده، فلان باز چرا خیوره، بازوره، بازیره خی چی خلق کرده، بازیره کی خلق کرده، اوره کی خلق کرده، تا بالاخره میگه خی پس خود الله را کی خلق کرده. توبه نعوذ بالله. دیگر رسول الله میگه صلی الله علیه و سلم از این افکار و از این وسوسه ها شما به الله سبحانه و تعالی پناه ببرین. و در بعض اوقات انسان مثلا در وضو کردن، در عبادات، در امور خود وسوسه میشه. این تنها وسوسه فکری نیست، وسوسه هایی در اعمال انسان است. مثلا کسی وضو میکنه میگه باش که پایم خشک نمانده باشه، دستم خشک نمانده باشه، امی وضو من صحیح شد نشد، با مجردی که از امام خارج میشه وسوسه ازی شروع میشه. پس در این حالت ما باید هیچ وقت به وسوسه ها گوش نکنیم، به خاطر که وسوسه از شیطان است و شیطان همیشه برای انسان اینا را زرق میکنه. پس شما خواهرم و هر برادر که سوال ما را میشنوین، آواز ما را میشنوین، شما هیچ وقت به وسوسه را نتین، او را ترد بگوین. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسیار زیاد بخونین. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه و نفخه و نفثه، بسیار زیاد بخونین. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم، بسیار زیاد بخونین. ولد زبان داشته باشین. اعوذ بكلمات الله التامه من كل شيطان وهامه ومن كل عين لامه، بسیار بخونین. اعوذ بكلمات الله التامات كلهن من شر ما خلق، ويا اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اي دعارة امشا ورد زبان داشته باشين و هر وقت که در قلب شما وسوسه شد، شما فقط اون را ترد بکنین، در قصهش نشین. اگر اون را جدی بگیرین، وسوسه شده میرین و این یکی از سلاحی بسیار خطرناک شیطان است. احتیاط بکنین عزیزان که به این چیزا را نتین. اگر این را بسیار مهم گرفتین، پس او هم شما را فلج میکنه. اینا را نادیده بگیرین و شما با ما عباداتتان انشالله پیش برین تا انشالله که در ماه مبارک رمضان تقوای الهی را پیش کنیم ما شما. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. مجیب جان فرامن سوال کردن که شما گفتید وسوسه به خاطر گناهان است که انسان انجام میداد و شیطان را به خود راه میداد، پس صحابه چرا وسوسه میشدن آنها که گناه نمیکردن؟ یکی از اسباب وسوسه گناهان قبلی است که انسان انجام میدهد. یکی از، ببینید وسوسه مراحل مختلفی دارد، انواع مختلف وسوسه ها هست. انسان های متدین به شکل دیگر وسوسه میشوند، انسان هایی که اونها ایمانشون متزلزل است به شکل دیگری وسوسه می شود. به طور مثال شخصی نماز نمی خورد، اصلا نماز خوان نیست، اهل نماز نیست، اهل مسجد نیست، هر باری که برایش بگی که بیا مسجد، بیا قرآن بخوان، بیا نماز بخوان، بیا انسان بشه، اون چی میگه؟ والله این لباسم تمیز نیست، والله این زیر زاری من تمیز نیست، هر وقت که تشنا می روم
ادرار این آن نجاست در آن می باشد. این وسوسه شیطان است، این وسوسه است، این وسوسه از اعمال خراب خود انسان است، چون دل خودش نمیخواهد قرآن بخواند، دل خودش نمیخواهد که برود نماز بخواند. اسلام بشو نیست، مسلمان بشو نیست، اصلاح بشو نیست. پس این وسوسه فرق دارد با اون وسوسه که صحابه میشدن. اون وسوسه که صحابه میشدن اون نهایت ایمانشان بود، اون نهایت ایمانشان بود. اون چنین وسوسه ها هم وسوسه های مختلف هند. اون برای اهل ایمان و برای اهل تقوا و برای محسنین است. این وسوسه های دیگری که ما شما امروز در میبینیم، ببینیم هر قدری که انسان با چشم خود گناه میکند، چیزهایی را که میبیند، تصاویر مستعجن، فیلم های مستعجن یا موسیقی که میشنود با گوش خود، هر قدری که انسان منکرات زیاد را انجام میدید، بمون اندازه، بمون تناسب، از امون سوژه ها شیطان بر او وسوسه زرق میکند. پس این مسائل خیلی مهم است که باید ما در نظر داشته باشیم. از جنگران قدر